در خدمت جناب دکتر حمید میرزا آقاسی هستم و یک بحث کاملا کلاسیک که بارها مطرح شده و گفته شده رو با ایشون مطرح میکنم، چرا که ایشون یه فرد صاحب نظر در این مورد هست و میتونه به ما کمک بکنه. و اون بحث این است که به طور خیلی ساده و خلاصه میگم، چگونه در سرزمینی مثل ایران میشود شعار سیاسی بسیاری از گروه‌های مخالف رژیم جمهوری اسلامی رو پیاده کرد و اون است که ما به شرایطی برسیم که دین در حکومت دخالت نکنه یا دین تأثیری بر شیوه‌های حکومت نگذارد. در سرزمینی که مدرس میگوید دین ما عین سیاست ما و سیاست ما عین دین ما هست، یعنی اینها از هم جدا شدنی اصولا نیستند. نظرات مختلفی هست، گروه های مختلف سیاسی از چپ تا راست راست اولین شعاری که میدن جدایی دین از حکومت و سیاست هست. اجازه بفرمایید که ببینیم واقعا آیا چنین چیزی مقدوره یا نه. البته مرد دینداری که من شما دعوتش کردم یا شخص صاحب نظر دینداری که من دعوت کردم از نظر بسیاری از مسلمانان کافرتر از من کافر هست و بنابراین نظرات ایشون رو به عنوان نظرات حوزه علمی قم نگیرید. حالا خودتون بیشتر متوجه میشید چون با دکتر میرزا آقاسی بسیاری از شما آشنا هستید. آقای دکتر خوش آمدید. سلام عرض میکنم حضورتون و تشکر میکنم از اینکه فرصتی به من مجدداً عنایت فرمودید که بتونیم درباره موضوعاتی که مبتلا به جامعه امروز جهانی و به خصوص جامعه ایرانی است در خدمت شما باشم و واقعا برای من فرصتی است که در این شبکه پروینده بتونم که عقایدی رو که شما با ملاتفتی که دارید اسم کفر روی اون گذاشتید، اینها رو به عنوان اصول اسلامی و قرآنی به مردم تفهیم بکنید. قبل از که وارد این مرتبه بسیار جدی و خشک و خشن بشیم، من یک سوالی برای خودم مطرحه. یه سوال میتونید به این پرسش پاسخ ندید جناب علی، ولی من اینو بپرسم. من چندین ساله که افتخار آشنایی جناب علی رو دارم ولی کمتر شده شما رو بدون همراهی همسرتون ببینم و در واقع شما رو به طور فکر میکنم 24 ساعته هر جا که همسرتون هست شما هستید یا هر جا که شما میرید همسرتون هست. چجوری میشه؟ آقای دکتر چند سال ازدواج کردی؟ در حدود 38 سال، نزدیک به 40 سال. از اول همینطوری بوده رابطه شما؟ روز به روز بهتر شده. اوایل به این خوبی نبود به خاطر اینکه همدیگر رو خوب نمیشناختیم و مجبور بودیم که از زبان برای محاوره و مکالمه صحبت استفاده بکنیم. الان دیگه با هم برای امور مختلف حرف نمیزنیم، کاملا میشناسیم که نیاز و خواست طرف دیگه چیه و تأمینش میکنه. من فکر میکنم که حرکت در جامعه برای کسانی که ازدواج کردن، البته اگر که حرکت تک روی باشه هم خسته کننده است و هم امنیت کامل با آدم داده نمیشه. آدم در کنار همسرش که هست احساس امنیت بیشتر میکنه و بعد هم در صحبت‌های من ایشون تا حدودی اظهار نظر میکنند و سعی میکنند که همیشه وقتی موضوع صنفی مطرح میشه اصناف خودشون رو حمایت بکنند و بسیار هم ایراد میگیرند به من که در فلان سخنرانی حق زنان رو محفوظ نکردی و در سخنرانی بعدی جبران مافات بکنین. این است که ایشون در واقع نماینده جامعه زنان در عقاید من هستن. پس بفرمایید که ایشون وزارت اطلاعات خانوما هستن در خانه شما؟ تقریبا اینطوره. خب آقای دکتر، ولی چجوریه؟ یعنی شما مثلا سفر که میرید بعدتون میکنن یه جایی، شرط حضورتون حضور خانوم هم هست یا اینکه مستقلا هم میرید و اون دوره‌ای که باید باشید لابد خیلی بهتون سخت میگذره؟
گاهی از اوقات مجبورم که تنها مسافرت کنم وقتی مسافرت ها دور هست، و ضمناً چون هر دوی ما کار میکنیم تو همه مسافرت ها ایشون نمیتونن که همراه ما باشن، بالاخره یه نفر باید نون بیار خانه باشه، ولی در بیشتر مسافرت ها همراهی میکنن منو و بسیار بسیار از ایشون سپاسگزار هستم. بله، در همین حد فعلا. چند تا بچه دارین آقای جان؟ فقط 5 تا. 5 تا؟ بله فقط. خب الحمدلله که 5 تا. 6 تا هم نوه داریم. 5 تا فرزند دارین؟ 6 تا نوه دارین. 6 تا نوه دارین. از خانواده پرجمعیتی دارین. خیلی هم راضی هستیم از بچه ها، پیشرفتشون و زحمت کشیدن و درس خوندن و اینها خیلی خوب و راحت و مفید زندگی میکنن و همشون هم به کارهای سودمند اجتماعی مشغول هستن، خدمات اجتماعی میکنن. سپاسگزارم. من همین حد اطلاع بقیلن زندگی آدمایی رو که باشون رابطه داریم و شما میشناسیدشون، یه اطلاعات خصوصی اینجوری داشته باشیم. یکی از تئوری‌ها میگه که زن و شوهر وقتی هر دو با هم هستند، یعنی خیلی سخت میشه، ولی شما من میبینم برخورداتون خیلی نرم و آرامه. کدوم یکی در مقابل اون یکی تسلیم شده؟ من فکر میکنم شما از همه چیز کوتاه اومدید و اصلا همه اختیار درست، شما ظاهرا دکتر میرزا آقاسی هستید و همه اون کبکبه و دبدبه قضیه مال شماست، ولی شما در مورد خانم، هرچی خانم بگنه. بله، من حرف آخر رو همیشه در خانه من میزنم. و اون چشم هم و اون هم چشم. بسیار خوشحالم از اینکه از زندگیتون راضی هستید. آقای دکتر، بحثی که دارم با شما، بحث سوال شروع برنامه بود که گفتم که چجوری میشه که در یه سرزمینی شبیه ما که مدرس میگه سیاست ما عین دیانت ما، دیانت ما عین سیاست ماست، ما اصلا بتونیم به روزی فکر بکنیم که واقعا دین از سیاست و حکومت جدا باشه. سوالی که حضرت عالی مطرح میکنید پاسخش احتیاج به تجزیه و تحلیل یک سری مفاهیم و موضوعاتی داره که هر کدامشان در شناخت دین و تعریف دین و میزان اختیارات دین و اهداف دین و چگونگی تشکیل دین و ساختار و ساختمان دین، اینها همه اگر مطالعه بشه، اون وقت ما در مورد یک واژه کوتاهی مثل دین وقتی صحبت میکنیم کاملا آشنایی پیدا میکنیم که حدود و ثغور این دین در دین کتاب چیه و دین جامعه چیه. در مورد اسلام وقتی صحبت میکنیم متوجه میشیم که اسلام قرآنی چیه، اسلام تاریخی چیه، اسلام سیاسی چیه، اسلام ملی چیه، و آیا این اسلام های متعددی که در کنار اسلام قرآنی قرار گرفتن همه اینها با اسلام قرآنی در تطبیق هستند یا بعضی از اینها متفاوت و بعضا متغایر هستند. ملک شما اسلام قرآنی است. من مکتب فکریم مکتب قرآنی است و ضمن این که من با جوانبی که متداول هست در جامعه برای شناخت اسلام، یعنی استفاده بردن از موضوع روایت، از موضوع تاریخ، از موضوع شأن نزول، از موضوع روایت و از موضوع حدیث، اینها رو همه رو من مستحضر هستم که به کار میگیرند در شناخت اسلام، و همینطور موضوع فقاهت و موضوع اجتهاد. اما یک در واقع بحثی که در اینجا مطرحه این است که اگر این عوامل خارجی و جنبی اینها اسلامی هستند که باید با قرآن تطبیق بکنند، و اگر اینها با قرآن تطبیق میکنند که اینها همه اصولی هستند که در قرآن منعکس شده، بنابراین ما به نسخه بدل اینها یا به
در واقع کپی اینها نباید مراجعه بکنیم. اما برای اینکه من بتوانم که سوال جناب‌عالی رو بهتر مطرح بکنم و به گوشه ها و زوایاش بپردازم، چند واژه هست که در طول صحبت با شما باید اونها رو به صورت خیلی خیلی کوتاه معنی بکنیم تا معنی دین مشخص بشه. اول چیزی که ما باید بشناسیم در ارتباط با دین موضوع عقله، که آیا عقل چه رابطه‌ای با دین داره و چه رابطه‌ای با اعتقاد داره، یعنی موضوع تعقل و موضوع اعتقاد چطور در دین در مقابل هم قرار میگیره. موضوع اختیار هست که در دین موضوع اختیار چگونه مورد نگرش و ارزیابی قرار میگیره. در مقابل عقل و در مقابل اختیار نقش مسئولیت چگونه است، و همینطور بین عقل و اختیار و مسئولیت و اعتقاد که یک امری است که ظاهراً عقلانی نیست، موضوع علم به معنای معرفت و شناخت و شناسایی چه جایگاهی در کتاب قرآن داره، موضوع هدایت به چه مفهومی است و چه ارتباطی با اجرا داره، یعنی وقتی که ما میگوییم یک کتاب هدایت است، آیا این کتاب هدایت اجازه تحمیل و اجازه تحکیم و اجازه اعمال احکام درش هست یا نیست. موضوع حکم که مهمترین و در واقع استوانه مباحث امروز و هر جلسه دیگه رو به نظر من در مورد دین باید تشکیل بده، مهمترین عامل و مهمترین موضوعی است که باید در دین مطرح بشه که حکم به چه معناست. آیا حکم به معنای اجراییات، حکم به معنای قضاوت، حکم به معنای حکمت، حکم به معنای حکمیت، حکم به معنای استحکام و یک پارچه بودن یک موضوع. موضوع بعدی که باید مطرح بشه موضوع ایمانه، که آیا ایمان چه ارتباطی با اعتقاد داره و چه ارتباطی با عقل داره. موضوع بسیار مهم دیگری که در کتاب وجود داره موضوع علم که اشاره کردیم، این که ببینیم آیا قرآن کتاب تعلیم است، علمی رو میآموزه به ما، یا قرآن کتابی است که تحکیم عقیده میکنه به ما و برای ما قانون به وجود میاره و ما رو مجبور به اجرای قانون میکنه. موضوع بسیار بسیار مهم دیگری که هر کدام اینها رو من نگاه میکنم میبینم مهمترین است، موضوع وکالت است، که آیا امر وکالت در اسلام به پیامبر داده شده، به خلیفه خدا داده شده، به مسلمانان داده شده، به غیر مسلمانان داده شده، آیا ما وکیل مردم هستیم، که این سوال مبنای حاکمیت رو تشکیل میده، که ما تنها زمانی میتوانیم حاکم بر مردم باشیم که وکیل مردم باشیم. آیا ما به صورت طبیعی و به صورت طبیعی وکیل مردم هستیم؟ آیا پیامبر ما که به نظر ما مسلمانان بزرگترین شخصیت بشری بوده، آیا دارای وکالت از طرف خدا بوده؟ آیا دارای وکالت از طرف مردم بوده؟ آیا اجازه حاکمیت و حکومت داشته حضرت محمد پیامبر ما مسلمانان؟ آیا واقعا اجازه حکومت داشته یا حکومت از آن مردم است؟ آیا در اسلام حکومت تابع اوامر الهی است یا حکومت تابع آراء مردم است؟ موضوع وکالت بسیار موضوع مهمی است. موضوع دیگر موضوع کتابت است که در قرآن آمده. کتابت نه به معنای قانونمند کردن، بلکه به عنوان قانون ساختن و تعلیم کتابت، یعنی تعلیم یاد دادن چگونگی ایجاد قانون برای حکومت است، که حکومت قانون سالار باشد. موضوع دیگر موضوع تزکیه است، نقش اخلاق در قانون سالاری. صرف قانون سالاری ممکن است که شرط لازم باشد، اما شرط کافی نیست، به خاطر اینکه اگر اخلاق و نزاکت و خلوص و تزکیه و ارزش‌های اخلاقی در نظام قانون سازی
و در حکومت‌های قانون سالار که فراسوی حکومت‌های مردم سالاره، اگر نقش اخلاق در اونجا دیده نشه، علم و نمایندگی مردم و قانونسازی به طرف امنیت و به طرف عدالت حرکت نمی‌کنه، بلکه ضربه‌های بسیار بسیار محکمی به جامعه می‌زنه، به خاطری که از یک سو حکومت قانونه، از سوی دیگر حکومتی است که فاقد اخلاقه. اخلاق در مقابل آزادی بیان و امنیت گفتار و استقلال عقیده و داشتن حق عقیده و حق اندیشه و حق تصور و تخیل و حق تبلیغ اندیشه و تصور و تخیله. آخرین موضوعی که در ارتباط با سوال بسیار مهم حضرت عالی میشه مطرح بشه، موضوع خلافت به معنای حاکمیت و حکومت و کسی نماینده یک کس دیگری در حکومت باشد. تفاوتی که خلافت با حاکمیت دارد این است که حاکمیت نسبت به نفس حکومت صحبت میکنه، خلافت راجع به حکومتی صحبت میکنه که موروثی است و از حاکم دیگری به ارث رسیده، یعنی یک درجه به دیکتاتوری و خروج از عدالت بیشتر نزدیکه. در این 12 موردی که خدمتتون عرض کردم، باز هم عرض میکنم که مهمترین عاملی که در اینجا وجود داره تشخیص طبیعت و جنس کتاب قرآنه، که آیا این کتاب جنسش چی هست، چی رو میخواد یاد بده و با جامعه چه رفتاری میخواد انجام بده، حدود و ثغور قوانینی که در کتاب آمده به چه ترتیبه، و این رو از زبان خود کتاب باید خواند و از زبان خود کتاب باید معنی کرد. برای امروز من یک لیست بسیار بسیار مختصر و کوتاهی فقط از تعداد آیه های قرآن که نسبت به این 12 موضوعی که مطرح کردم مطالبی گفته شده، بعد از اشاره به اونها شاید اساساً موضوع حاکمیت و موضوع حکومت و موضوع مسئولیت انسان بهتر روشن بشه. اما وقتی که این صحبت ها همه تموم شد، به یک نتیجه می رسیم که اگر قرآن یعنی دین اسلام به انسان اختیار داده، خوب توجه کنید، اگر دین اسلام به انسان اختیار داده و به انسان استعداد داده و به انسان امکان داده، در مقابل اختیار، در مقابل استعداد، در مقابل امکان به شما مسئولیت هم داده، قرآن منطقا نمیتواند با قانون که یک امر تحمیلی است، قانون به اختیار شما نیست، شما یک بار اختیار دارید که قانون رو قانون میکنید، ولی وقتی قانون تبدیل به قانون شد، یک نظام و انضباطی تبدیل به قانون شد، بر شما حاکمیت داره، دیگه دنبال تمایل شما نیست. شما یک بار رأی میدید که سرعت رانندگی باید 10 مایل باشه، وقتی این قانون تصویب شد، این قانون به شما تحمیل میشه، از شما نمیپرسند آقای فروزنده شما میل دارید که امروز این قانون رو به شما تحمیل کنیم یا میل ندارید، بدون تمایل شما به اجبار و جبر این قانون بر شما تحمیل میشه. تنها کسی که حق تحمیل به خودش رو داره خود انسانه، که در یک واحد بیعت، یعنی انتخاب کردن و توکیل، تعیین مسئولیت کردن و نظام شورایی یا نظام پارلمنتری، آرا و عقاید مردم رو تبدیل به قانونی میکنه که قابل تحمیل و قابل اعمال هست، اگر بعد از اون مردم هم مخالف باشن با اون قانون. و حالا سوال این است که اگر قرآن به ما اختیار داده، به ما امکان داده و در مقابل این امکان و استعداد ما رو مسئول کرده و برای اینکه مسئولیت خودمون رو بشناسیم ما رو هدایت میکنه و هدایت رو در اختیار ما گذاشته که با استفاده از آن به ارشاد برسیم، چگونه قرآن میتواند، قرآنی که میگوید تا چیزی با عقل تو تطبیق نکنه قبول نکن، چطور چنین قرآنی میتواند به شما تحمیل بکند قانونی رو، تکلیف بکند به شما قانونی رو که اون قانون از آراء شما عبور نکرده و شما رو مجبور به انجام کاری بکنه که شما میل به انجام اون رو ندارید و باز هم شما رو مسئول بدانه و روز رستاخیز شما رو محاکمه یا مجازات بکنه؟
آقای دکتر، این مقدمه‌ای که فرمودید و این کلید واژه‌هایی که برای این بحث طرح کردید همش جالبه و همش شنیدنی، اما اجازه بدید که به طور عملی تر وارد قضیه بشیم. مدرس میگوید دین ما عین سیاست ما و سیاست ما عین دین ماست. آیا شما مدرس رو به عنوان یک فرد دیندار قبول دارید یا ندارید؟ ببینید، دین به صورت یک امر مطلق و غیر قابل تجزیه، قابل بررسی و قابل ارزیابی و قضاوت نیست. همه افراد در طول زندگی با استنباط‌های مختلفی که از دین دارن و در آیین شیعه و سنی از استنباط‌های دیگران بهره می‌گیرند و با تحقیقاتی که می‌کنند هر روز عقاید نوتر و جدیدتری پیدا می‌کنند. این است که دینداری یک مرحله مدرج و طبقه بندی شده است. ما همه رشد می‌کنیم، اندیشه‌های ما هم رشد می‌کنه، عقاید ما هم رشد می‌کنه، دین ما هم رشد می‌کنه. این که ما یک متری داشته باشیم که از نظر ریاضی اندازه گیری بکنیم و دین یک کسی رو رد بکنیم یا قبول بکنیم، چنین کاری در حیطه اختیار من نیست، ولی من میتوانم که موارد بسیار درستی که آقای مدرس گفتن و با قرآن تطبیق میکنه روی اونها دست بگذارم و در این حال نکاتی هم هست که برداشت های حدیثی ایشانه و ارتباطی با قرآن نداره و اونها رو میشه به صورت یک یک و جداگانه بررسی کرد، من جمله همین صحبتی که دین ما عین سیاست ماست. من به عنوان یک حقوقدان هر واژه‌ای که استفاده میشه دنبال مفهوم اون هستم و میخوام ببینم بار حقوقی این واژه چیه. ما اگر بخوایم ببینیم که سیاست چه معنایی میده، باید ببینیم آیا سیاست نحوه حکومت است، نحوه رفتار مردم با هم هست، نحوه نگرش به هستی است. یعنی ما سیاست فلسفی داریم، سیاست اجرایی داریم، سیاست فقهی داریم، سیاست اقتصادی داریم، سیاست حکومتی هم داریم که در اصطلاح به اون میگویند سیاست. ما باید ببینیم که آیا منظور ایشان این است که نحوه حکومت و ارزش‌های حاکمیت با قرآن در ارتباط یا بی ارتباطه. اگر به اون نحو نگاه بکنیم، دین یک مکتب تربیتی است. ما به عنوان یک انسان تربیت پذیر هستیم و تربیت در ما ارزش‌ها رو تفاوت براش ایجاد می‌کنه. یعنی ما دیروز که یک تربیتی داشتیم از نظر اخلاقی، یک سری ارزیابی و ارزشیابی برای چیزها داشتیم، امروز ممکنه که ارزشیابی ما تغییر کرده باشه. وقتی که در یک حکومت و نظام قانونمند و قانون سالار به شما اجازه میدهند که قانون تابع آراء شما باشه، آراء شما تابع خلقیات شما، تابع ارزشهای شما، تابع برداشتهای شماست. بنابراین نظریاتی که شما آموختید، تجربه کردید، تعلم کردید، به طور کلی در آثار شما و در آراء شما منعکس خواهد شد. به عنوان مثال، در یک جامعه ای که با تربیت اسلامی بزرگ شدن و با ارزش‌های اسلامی، حالا درست یا غلطش رو کاری نداریم، پرورش پیدا کردن و معتقد شدند، اگر از اون جامعه رفع استبداد بشه و اون جامعه جامعه آزادی تلقی بشه و به جامعه آزادی که تعالیم اسلامی رو پذیرفته و ارزش‌های اسلامی رو پذیرفته آزادی عمل بدهند که در یک نظام دموکراتیک از طریق آرا و از طریق شورا و سیستم پارلمنتری به وضع قانون برسند، طبعا قوانین اونها متأثر از آرا و ارزش‌های اخلاقی اونهاست. آخه مسئله‌ای که مطرح هست این است که امروز در این که آرا و ارزش‌های اسلامی رو بپذیرند و این ارزش‌ها برای اداره دنیای پیچیده کنونی خیلی بتونه مؤثر باشه، خیلی جای تردید هست. شما مثلا می‌فرمایید که اگر که عقایدی رو که نظراتی رو که در کتاب هست در مورد
حقوق زن، در مورد شیوه حکومت، در مورد ارث و در تمام اینا رو ما بپذیریم و جامعه فارغ از استبداد باشه، با همین ارزش‌ها جامعه به سعادت میرسه. درسته؟ شما اینو می‌فرمایید؟ من میگویم اگر که تعالیم قرآنی یک شرط‌هایی هم درش هست، مثلا تعالیم قرآنی در درجه اول باید به عنوان علم و به عنوان مکتب علمی پذیرفته بشه. مکتب علمی به این معنا باید که نمیتونه باشه، به این معنا که نباید شما آیات قرآنی رو به عنوان قانون به مردم تحمیل بکنید. خود قرآن منع کرده این کارو. اگر کسی مکتب اسلام رو میخواد بپذیره، در مکتب اسلام و در قرآن تحمیل عقاید ممنوع هست و خود این کتاب که کتاب کار، حالا خوب بدش هر چقدر زشت و زیباس هر چه هست، این کتاب تکلیف خودش رو با جامعه روشن میکنه و در سوره 55 این کتاب رسما اعلام میکنه که این کتاب کتاب تحمیل و کتاب به کار بردن جبر برای اجرای هیچ کاری نیست. در این کتاب میگوید که در سوره رحمان، سوره 55 قرآن، بله، میگوید الرحمنو علم القرآن، نمیگوید که رحمان، معنیش این است که رحمان قرآن رو تعلیم داد، نگفته است که رحمان قرآن رو تحکیم کرد، قرآن رو بر مردم جبر کرد، قرآن رو بر مردم اعمال کرد و قرآن رو به عنوان یک اجبار بر مردم فرود آورد. رحمان قرآن رو تعلیم داد، خلق الانسان، انسان رو خلق کرد، علمه البیان، باز هم میگوید به انسان خدا از طریق قرآن تعلیم بیان میکند، تعلیم روشنگری میکند، تعقل میآموزد، اندیشه میآموزد، روشن کردن و بیان چیزها رو میآموزد. آیات دیگری در قرآن هست، در سوره جمعه، سوره 62 قرآن، که میگوید تمام وظیفه‌ای که این قرآن به عهده دارد در سه واژه خلاصه میشه: کتابت یعنی تعلیم قانون، نه قانونمند کردن، تعلیم قانون، تزکیه یعنی دستوراتی برای انجام پاکسازی و رسیدن به اخلاق و نزاکت، و سوم حکمت یا تعقل و نگرش فلسفی به جهان هستی. میگوید این کتاب این سه علم رو به شما یاد میده و هیچ کار دیگری برای شما نمیکنه. در سوره دوم قرآن، سوره بقره آیه دوم، میگوید این کتاب، حالا در اینجا ما نمیخوایم اینجا رو تبدیل به کلاس تعلیم قرآن بکنیم، ولی برای اینکه به گوش خیلی از ما این عربیش هم آشناست و صدها هزار بار شنیدیم، میگوید ذالک الکتاب لا ریب فیه، این کتاب که در مفاهیم آن تردیدی نیست، هدن للمتقین، هدایت کننده است. یعنی این کتاب، کتاب جبر و کتاب اجبار و کتاب تحمیل و کتاب اعمال نیست، از آغاز تا پایان این کتاب هدایت، کتاب آموزش و کتاب تعلیم است. تفاوت این تعلیم و آموزش و هدایت با جبر و تحکیم این است که این کتاب چون به بشر آزادی داده، چون به بشر درس بیان داده، چون به بشر آموزش اخلاق میده و چون که این فقط خودش رو محدود به هدایت میکنه و حتی اجازه هدایت رو از پیامبر میگیره، آقای فروزنده در این کتاب قرآن در 17 آیه صریحا به پیغمبر میگوید که تو نه وکیل هستی، وکیل خدا، نه وکیل مردم هستی، نه مسئول اعمال مردم هستی، نه کارگزار هستی، نه توانایی عوض کردن چیزی رو داری، نه اجازه هدایت مردم رو داری، نه اجازه خلافت مردم رو داری، نه اجازه حکومت داری. تو تنها وظیفه‌ای که داری ابلاغ دینه.
حالا شما ببینید وقتی که پیامبری که این کتاب به وسیله او به دست ما رسیده، این چنین در قرآن اختیارات او رو محدود و مسدود کرده و به روشنی گفته که تو چه کارهایی رو نمیتوانی بکنی، آیا شما افراد دیگری رو که به نام همین پیامبر در جهان امروز ما وجود دارند، اونها رو صاحب هدایت، صاحب حکم، صاحب حکومت؟ آخه شما خودتون یه واژه رو به کار بردید که خیلی واژه محکمی است. شما میفرمایید وظیفه تو ابلاغ دینه. همین. خب ابلاغ دین فرق داره با ترویج دین، توصیه عناصر متشکله دین، تشویق مردم به اطاعت از این قوانین، یا گرایش. واژه رو خیلی ملایم‌تر میکنم، به گرایش و توجه کردن به این عوامل. وقتی چیزی رو، این حکم که معمولا ابلاغ میکنن، من ابلاغ به معنای تبلیغ و به معنای لغتی که قرآن به کار میبره، لغت تلاوته. بله. میگوید که تو فقط مسئول تلاوت هستی، یعنی بازگو کردن آیات ما، و پیامبر هم مثل هر انسان دیگری از حق بیان استفاده میکنه و او دارای حق بیانه. در این قرآنی که من میشناسم، مثل هر انسان دیگری، بیدین، بادین، کافر، کفر به قرآن، ارتداد، زشتگویی، الحاد، بدعت، شرک، دینسازی، ضد دین بودن، همه اینها از حقوق اساسی افراده و باید برای اینها قادر باشند که تبلیغ کنند، معرفی کنند، آزادی بیان داشته باشند. نهایت امر این است که افراد هم باید دارای آزادی بیان باشند، هم باید دارای امنیت بعد از آزادی بیان باشند. تکرار کنید این واژه‌ای که به کار بردید. کفر دیگه، الحاد، ارتداد، بدعت یعنی دین جدیدی پایه‌گذاری بکنه، شرک یعنی تمام آزاد از نظر اسلام، خودپرستی. اسلام میگوید، اسم همه اینها رو دین میگذاره. در سوره 109 قرآن که اصلا اسمش هست سوره کافرون، عجیبه که این سوره اصلا به نام سوره کافرون در قرآن آمده. در اینجا میگوید که اگر میگوید اولا که من معبود تو رو عبادت نمی کنم، برای اینکه معبود تو خدای تو با خدای من تفاوت میکنه. بسیار. تو هم خدای من رو عبادت نمی کنی. خداهای ما، معبودهای ما با هم تفاوت میکنه. وقتی که همه اینها رو روشن کرد، در پایان کار برای اینکه میخواد نتیجه بگیره، حکم صادر کنه، به پیامبرش داره امر میکنه که به کفار، به کسانی که همه اینهایی که گفتیم درشون جمعه، میگوید به اینها بگو که من در پایان کار تنها کاری که نمی کنم، خدای تو رو پرستش نمی کنم. و بعد جمله معروفی که خود جناب عالی بارها شنیدید، لکم دینکم، میگوید به این افرادی که اسمشون رو بردیم، لیستشون رو گفتیم، به اینها بگو دین تو برای تو، یعنی اسم شرک، اسم بدعت، اسم کفر، اسم اینها رو دین میگذاره قرآن. میگه اینها اندیشه توه، داکترین توه، دین توه، ولی لکم دینکم، دینت مال خودت، ولی یه دین، و دین من هم مال خودم. در مورد آقای مدرس که حضرت عالی پرسش فرمودید، اگر نظر ایشان از سیاست این باشه که مردم آرایشون و تربیتشون و اخلاقشون و آموزه های اونها در آراء اونها اثر میکنه و آراء اونهاست که مبانی سیاسی یک واحد سیاسی رو ساختمان میکنه، ساختار سیاسی یک جامعه بر مبنای آراء و عقاید و ارزش هایی است که مردم اون جامعه دارن، نهایت امر اسلام همونطور که چند بار عرض کردم میگوید باید ما آزادی بیان داشته باشیم، باید حق بیان داشته باشیم که قادر باشیم برای مکاتب مختلفمون حرف بزنیم، معارفه کنیم، مناظره کنیم. با این توضیحی که شما فرمودید، معنی که من میفهمم از اسلام این، یعنی ما در جامعه اسلامی یک دین رسمی اصلا نداریم.
و تنها دین میتونه نباشه و به طور کلی این است که همه ادیان در یک جامعه اسلامی آزادن و از حقوق برابر شبیه مسلمانان برخوردارن، درسته؟ کاملا فرمایشتون درسته. اضافه میکنم به اون که سوالاتی که حضرت علی مطرح میکنید ما رو به جای دیگه میبره. اساسا اسلام دین نیست و هیچ کجا در قرآن نگفته که اسلام دینه. اسلام چیه؟ همونطور که نگفته یهود دینه، همونطور که نگفته مسیحی دینه. از نقطه نظر اسلام یک دین بیشتر وجود نداره. اولا این واژه دین در سراسر قرآن شما جستجو بکنید جمع بسته نشده، یعنی ما واژه ادیان در قرآن نداریم، ما فقط واژه دین داریم و به نگرش و نظر قرآن دین از حضرت آدم شروع میشه و با حضرت ابراهیم به اوج کمال خودش میرسه. و تعریف دین از نظر قرآن باور به خدای یکتا و انجام عمل صالحه، هیچ چیز دیگری در این کتاب نیست و این دین ابراهیمه. منتهای مراتب در طول زمان چون آیین ابراهیم دچار انحراف شده به وسیله مردم، این سه داکترین، این سه دین، حالا ما به اصطلاح بهش میگیم این سه مکتب، این سه کتاب، این سه پیامبر مسئولیت داشتند که آیاتی برای بشر بیاورند که به وسیله مراجعه به اون آیات انسان به دین ابراهیمی بازگرده. در خود این کتاب به پیامبر اسلام میگوید که بگو به مردم که تو دین بدیع و جدیدی برای مردم نیاوردی و تنها مسئولیت تو ابلاغ امر الهی برای بازگشت مردم و ارجاع مردم به دین ابراهیم است. آقای فروزنده، دین قرآن، حالا اسلام نمیگم برای اینکه اسلام رنگ‌های مختلفی پذیرفته، دین قرآن اونقدر با اون چرا که به نام اسلام‌های متفاوت در دنیا بر ما تحمیل شده تفاوت میکنه، فرق میکنه، که من در گاهی از اوقات این طرف اون طرف که میرم برای مردم صحبت میکنم، یکی از سوالات من این است که یک لحظه چشم خودتون رو ببندید و وجدانن پیش خودتون فکر بکنید که چند درصد از اسلام شما از قرآن ناشی شده، اطلاعات اسلامی شما از قرآن گرفته شده و چند درصدش از خارج قرآن گرفته شده، از آغاسی گرفته شده، از دیگری گرفته شده، از دیگری گرفته شده. و امروز شما ببینید که ما در 56 کشور دنیا که تعداد مسلمان ها اکثریت دارند، تربیت اینها، برداشت اینها چقدر با هم متفاوته. شما آیا اسلامی رو که در لیبی قبل از اینکه لیبی به این روز بیفته، اسلام قذافی با اسلام عربستان سعودی، با اسلام پاکستان، با اسلام افغانستان، با اسلام ایران، با اسلام امروز ترکیه، با اسلام 30 سال پیش ترکیه، با اسلام سلاطین عثمانی، آیا این نگرش های اسلامی در اصول با هم یکی بودند یا اینکه زمین تا آسمان با هم فرق میکنند؟ شما همین الان اسلامی رو میبینید که از هر چپی به چپ نزدیکتره، از کمونیست هم کمونیسترن، و طرف دست راستش رو میبینید که اسلام هایی هست که انقدر کانسرواتیو هستن اینها که از هر سیستم سرمایه‌داری ترن. کدام یکی از اینها اسلام واقعیه؟ سوال این است که ما برای پیدا کردن دین اسلام به عنوان یک واقعیت، نه به عنوان یک باور، لازم نیست که مردم باورمند به اسلام بشن، ولی لازم است که مردم با این دین آشنا بشن و به پایه و اساس این دین که قرآن هست آشنا بشوند. مثلا شما در همین گفتگوهایی که من همه برنامه های شما رو نگاه میکنم و بسیار از اینها میآموزم، یکی از چیزهایی که به ایراداتی که به اسلام وارد میشه اینه که اسلام یک دین جبر و زور و دین شمشیره و دین خرافه است، دین خشونته و هیچ سهمی از عقل و منطق و بیان درش نیست. در حالی که ما وقتی که به همین کتاب نگاه میکنیم، یه یاد داشتی من امروز تهیه کرده بودم که تقدیم حضورتون بکنم، در 49 آیه قرآن صحبت عقل میکنه و صحبت تفکر و تعقل میکنه.
میدونید جناب علی در قرآن 85 مرتبه اسم نماز آمده، صلات آمده به معنای نماز. یک بار در قرآن از شما محاکمه نمی کنه، از شما سوال نمی کنه که چرا نماز نمی خوانی. فقط در یک آیه به شما تذکر میده که اگر نمازت رو اینطوری بخوانی گناه بزرگی مرتکب شدی. نماز ظاهر نمایی، نمازی که برای دیگران میخوانی، نمازی که به حقوق یتیم تجاوز میکنی، چه میکنی، میگوید اون نماز خودش جنایته در نخواندنش. اما در خواندن نماز یک بار در این کتاب قرآن حکم نیامده که چرا نماز نمیخوانی. ولی در این کتاب 27 بار شما رو به عنوان یک مسلمان، شما رو نه البته، یک مسلمانی رو که به قرآن باور داره 27 بار محاکمه میکنی که چرا تعقل نمیکنی، چرا تفکر نمیکنی. این تفکر و تعقل که بعضی ها معتقدن که قرآن خلاف عقله، هیچ چیزی رو به شما اجازه نمیده که خارج از تعقل بپذیرید. تفاوت عمده ای که آیین اسلام با آیین مسیحیت داره این است که در آیین مسیحیت، از نظر کتاب دارم عرض میکنم نه از نظر تمرینی که در بیرون انجام میدن، از نظر اصول دین، پایه های دین، یک مسیحی اجازه اندیشه در مورد الهیات نداره. کلیسا به جای او فکر میکنه و همه جنگ هایی که داشتن و همه مصیبت هایی که در طول تاریخ داشتن، حتی امروز کلیسای کاتولیک به جای کاتولیک ها فکر میکنه. یک نفر کاتولیک در دنیای امروز در قرن 21 اجازه اندیشه مستقل در مورد مکاتب الهی، الهیات، تیالوجی در مورد مسیحیت کاتولیک نداره و کلیسا به طور جمعی تصمیم میگیره که خدا امروز یکیه یا دوتاست. امروز تصمیم میگیره که زن میتونه کشیش بشه یا نمیتونه بشه. امروز تصمیم میگیره که ازدواج مجازه یا ازدواج مجاز نیست. چیزهایی که به حقوق اساسی افراد ارتباط داره. در اسلام ما دین سازمانی نداریم. اسلام کلیسا نداره. اسلام سازمان نداره. اسلام یک دین فردی است. آیین اجتماعی نیست، برخلاف اونچه که به ما تبلیغ کردند. هر فردی تنها باید دین رو فکر بکنه درش و بپذیره. و در قرآن میگوید خدا که من افراد رو با سلیقه های مختلف، با فهم های مختلف و با مشرب های مختلف آفریدم، که این افراد از این مشارب خودشون و از این مسالک خودشون استفاده کنن، برداشت های متفاوت از قرآن داشته باشند و با استفاده از آزادی و حق بیان اندیشه ها و استنباط های خودشون رو در مقابله قرار بدند و نتیجتاً شعور جامعه بر شعور فرد رجحان پیدا بکنه و شعور جامعه تبدیل به قانون بشه. پس اون چه که امروز میبینیم چی آقای دکتر آقاسی؟ پس این چه که داره میگذره اگر شما همین اعتقاد دارید چیه؟ پس این اسلام نیست. اجازه دارید سوالم مشخص تر بکنم برای اون چه که درد امروز خود ما هست. بنابراین شیعه چیه؟ آیا شیعه یه حزب سیاسی نیست؟ اجازه بدید که من یک کمی برم به عقب. پیامبر اسلام وقتی که به پیامبری برگزیده میشه حدود 10 سال در مکه اقامت داشته و چون که دین اسلام یا روش اسلامی یک روشی است که با عدالت و احترام به حقوق بشر و قائل بودن حق بیان و آزادی تعلم، آزادی اندیشه و آزادی اعتقاد همراهه و عدالت به طور کلی با جامعه کانسرواتیو اون زمان تطبیق نمی کرده و مکه در اون زمان مرکز تجارت تقریبا 1/3 از کره زمین بوده و در واقع حکومت بسیار کوچک منطقه‌ای ولی حکومت بسیار ثروتمند که اونجا همه دارای امنیت اقتصادی و امنیت تجاری
و امنیت جانی بودند و در واقع یک نوع کانون جذب سرمایه و اموال و کالا و اینها بوده. در این محیط یک کسی که مثل حضرت موسی که در دربار فرعون بزرگ شده بود ولی افکار و عقایدش کاملا خلاف عقاید فرعونی بود و یک جنبش در واقع سوسیالیستی رو در اون زمان شروع کرد، این همین اتفاق در اسلام میفته. این است که روش اسلامی که یک روش عدالت پرور هست با روش سرمایه‌داری محیطش تطبیق نمی‌کنه و بزرگان قوم و قدرتمندان از همون اول سعی می‌کنن که ریشه او رو قطع بکنن، با وجودی که همسر او هم جزو یکی از سرمایه‌داران همون جامعه عرب بوده، ولی او هم به فقر و فاقه میرسه و نتیجتاً محمد مجبور میشه که با ابوبکر از مکه شبانه فرار بکنه که جانش حفظ بشه. اینقدر ضعیف بوده و اینقدر بیکس بوده و اینقدر بدون پیرو بوده. چند نفری بودن که دنبالش بودن، ولی بعد از 10 سال اینقدر جمعیتشون کم بوده که پیامبر و رهبرشون مجبور میشه که شبانه فرار بکنه به مدینه. 10 سال در مدینه باقی میمانه و گروه های عظیمی از یهودیانی که در مدینه بودند به ایشون میپیوندند و اسلام میارند و با یک جمعیت چندین صد هزار نفره که متشکل از مسلمانان جدید بوده به مکه حمله میکنه و انقدر قدرت اینها از نظر نظامی زیاد بوده که هیچ مقاومتی در مقابلشون نمیشه و به قول معروف هیچ بینی خون نمیفته. در بازگشت به مکه که حالا 20 سال از بعثت ایشان گذشته، 20 سال از پیامبری ایشان گذشته، مردم رو جمع میکنه و میگوید مردم ما الان با آرامش نسبی رسیدیم و شما لازم هست که برای خودتون یک حکومت معین بکنید و یک نماینده انتخاب بکنید، یک رئیس جمهور یا به زبان خودشون خلیفه انتخاب بکنید. و مردم در اجتماعی که اجتماع تاریخی است که همه محدثین و همه مورخین قبول دارند، زن و مرد جمع میشن و از حق انتخاب استفاده میکنند و محمد رو به عنوان اولین حاکم اسلامی، اولین خلیفه اسلامی بر میگزینند. یعنی خدا او رو به خلافت بر نگزیده، مردم او رو به خلافت بر میگزینند. 3 سال در مقام خلافت و در مقام زعامت باقی میمونه و بعد از اینکه رحلت میکنه با همان شیوهی که مردم به محمد رأی داده بودن جمع میشن و به ابوبکر رأی میدن، با همان شیوه به عمر رأی میدن، با همان شیوه به عثمان رأی میدن، با همان شیوه به علی رأی میدن. در اثر اتفاقاتی که میفته که بحثش بسیار طولانی است، علی کشته میشه در زمان خلافتش و بعد از اینکه او کشته میشه خلافت انتخابی و دموکراتیک در اسلام به دوران جاهلیه، به دوران قبل از اسلام برمیگرده و حکومت پادشاهی جاهلیه یا حکومت موروثی سلطانی بر مردم چیره میشه و نماینده این حکومت که با کودتای نظامی سر کار میاد معاویه بوده و تبدیل به سلطان میشه و بعد حکومت نظامی سلطنتی جاهلیه به پسر او به ارث میرسه و از زمان یزید تا امروز اسلام در نوع حکومت یزیدی متوقف شده. حالا لباسهای افراد عوض شده، زبانهای مختلف صحبت میکنند، لباسهای مدرنی میپوشند، حرفهای مدرنی میزنند، ولی اساس حکومت یعنی کسانی که معتقد هستند که محمد دارای حق خلافت از طرف خدا بوده و این حق خلافت خودش رو به علی داده و گفته علی من از طرف خدا دستور دارم که تو رو به خلافت انتخاب کنم، یعنی کسانی که معتقد هستند حاکمیت الهی روی زمین وجود داره و حق حاکمیت مردم با خداست، به طور خیلی خیلی خلاصه اینو عرض میکنم، شیعه هستند. کسانی که معتقد هستند که قرآن کامل نیست و کمال قرآن در احادیث و روایات و شأن نزول و بقیه الحاقات قرآن دیده میشه، اینها سنی هستند. شیعه هم شیعه است هم سنیه.
شیعه است به خاطر اینکه خلافت الهی رو قبول داره و سنی است به خاطر اینکه معتقد به حدیث هست. ولی تفاوت عمده ای که این دوتا با هم دیگه دارن در موضوع خلافته، نه خلافت انتخابی که یکی به خلافت انتخابی معتقده و اسلام حدیثی که اسلامش اشتباهه، اون دیگری به اسلام حدیثی معتقده و خلافت الهی. این تفاوتی است که بین شیعه و سنی وجود داره و هیچ کدام اینها با منطق قرآن تطبیق نمی کنند، به خاطر وجود حدیث و به خاطر اینکه سنت پیامبر رو از سنت خدا جدا می کنند و اطاعت از پیغمبر رو جدا از اطاعت از خدا می دانند، در حالی که قرآن در دو واژه مختصر، هر دوشون دو تا حزب سیاسی هستند، دو تا حزب سیاسی هستند، یعنی ارتباطی با خدا و قرآنش ندارن. نمیشه گفت هیچ ارتباط ندارن، برداشتایی از قرآن دارن و میگویند که سنت پیغمبر باید دنباله قرآن باشه و سنت پیغمبر در حدیث منعکس میشه، بنابراین ما باید حدیث رو بشناسیم و پیرو حدیث باشیم و اعمال و رفتار پیغمبر رو به عنوان سنت از طریق حدیث بشناسیم و دنبال کنیم، در حالی که خود قرآن خلاف این رو میگه. قرآن میگه من کتابی هستم اتم و اکمل، یعنی most perfect most complete، حالا برای اونهایی که انگلیسی بهتر میفهمن. هیچ جایی وقتی یک چیزی اکمله، کامل ترینه و اتم هست، تمام ترینه، شما چی میخواید به اون اضافه بکنید؟ همیشه من آقای فروزنده از دوستانم برای اینکه این موضوعات رو بهتر متوجه بشن این سوال رو میکنم که آیا دین اسلام کامل هست یا نیست؟ آیا قرآن کامل هست یا نیست؟ میگن چرا؟ میگم اگر یک روزی صبح شما بیدار شدید به فرض محال، گفتن اون چه کتاب تاریخ، کتاب شأن نزول، کتاب حدیث، کتاب روایت و هر نوع اطلاعات جنبی تاریخی و حدیثی و روایی نسبت به قرآن همه سوخته، از بین رفته، شما ماندید و این قرآن بدون هیچ نوع الحاق و انضمامی، شما چطور این قرآن رو میبینید؟ آیا این قرآن کفایت هدایت شما رو داره یا نداره؟ اگر کفایت هدایت نداره که خب این کتاب کتاب کاملی نیست، دروغگو هم هست، چون خودش گفته من کاملم، شما میگویید که کامل نیست. اگر همین کتاب کامله، شما برای فراگیری قرآن احتیاجی ندارید که ارزش‌های تاریخی، ارزش‌های حدیثی و صحبت‌های ضد و نقیض تاریخی رو داخل قرآن بکنید. حدیث دو حالت داره آیه فروزنده، یا حدیث مطابق قرآنه یا خلاف قرآنه. این سوال من از همه کسانی است که به جای پاسخ دشنام جمع‌آوری می‌کنند. من میگویم اگر حدیث با قرآن تطبیق میکنه که قرآن نسخه اصلی است و این حدیث ها در واقع فوتوکپی اون نسخه اصلی است، شما نسخه اصلی رو در اختیار دارید، با کپی چه کار دارید؟ اگر همین احادیث با قرآن تطبیق نمیکنه و اختلاف با قرآن داره، که به چه مناسبت شما مطلبی رو که با قرآن مغایرت داره قبول میکنید؟ شیعه و سنی باید از خودشون سوال بکنن که دین پیامبرشون چی بوده، آیا پیامبر اینها شیعه بوده یا پیامبر اینها سنی بوده. هر پاسخی که میگیرن میتونه که کار اونها رو آسان بکنه. در مورد بحث قبلی که با هم دیگه داشتیم، 49 آیه همونطور که عرض کردم در قرآن درباره موضوع عقل و موضوع منطق و موضوع حکمت و موضوع اندیشه و موضوع تعقل آمده. آقای دکتر اجازه بدید که چون وقتمون امروز در واقع به پایان رسیده برای این گفتگو، برای من یه سوال ویژه ازتون بکنم. ببینید، چند درصد از کسانی که در مورد قرآن مطالعه کردن، چند نفر، حتی ممکنه درصد درست نباشه، برداشتای شما رو دارند از قرآن و شیوه برخورد با مسئله دین و حکومت؟ یک کسی از یک کسی پرسید که شما که میگید انقدر در این راه
شهید داده شده، چند تا از این شهیدها رو بیارید اینجا. گفت اگر اومده بودن اینجا که دیگه شهید نبودن که. هستن بسیاری از کسانی که مثل من فکر نمی کنن، مثل قرآن فکر میکنن. من کسی نیستم که کسی مثل من فکر بکنه. خود من هم مثل قرآن فکر میکنن. کسانی که مثل قرآن فکر میکنن بسیار زیاد هم هستن تعدادشون، ولی یک عده منافع خودشون رو در سکوت میبینن، یک عده‌ای قرآن رو به عنوان نردبان استفاده میکنند، یک عده‌ای هر روز یک برداشت متفاوتی بر حسب اینکه کسانی که اونها رو استخدام کردن از اونها میخوان که چه برداشتی بکنن. الان شما در همین هیئت حاکمه علمایی رو میبینید که در زمان قبل از انقلاب اسلامشون با اسلام بعد از انقلابشون فرق کرده، با وجودی که تحصیلات همه اونها در یک حوزه بوده، در یک منطقه بوده. قرآن به طور کلی کتابی نیست که در دنیایی که ما امروز زندگی میکنیم منافع دنیایی خوبی داشته باشه، ولی خیانت به قرآن و پنهان کردن قرآن خیلی کار سودمندی است و امروز یکی از بهترین سرمایه گذاری ها و یکی از بهترین و سودآورترین در واقع تجارت ها و سرمایه گذاری ها خیانت به قرآنه و عوض کردن مفاهیم قرآنی است و لجن مال کردن قرآنه، معرفی قرآن به مکتب خشونت و به مکتب خرافه است. این کارها یه کارهایی است که خیلی سودمنده. تعداد افرادی هم که تو این کارهای تجاری هستن خیلی زیادن، اما افرادی که زندگیشون رو از دست میدن، امنیتشون رو از دست میدن، خانه و کاشانه‌شون رو از دست میدن و نهایتاً هم یا دچار آسیبی میشن، از این دنیا میرن یا به وسایل دیگه، طبعاً باید قبول بکنیم که نمیتوانند اینها که از امنیت برخوردار نیستن، چون همه که مثل بعضی ها دیوانه نیستن که اینطور آزاد صحبت بکنن. بالاخره هر کسی یه مصلحتی در کارش داره، ولی انشاءالله ما در آینده این افرادی رو که قرآنی فکر میکنن و الان در این نامه ها و اینترنت ها و این چیزهایی که من دریافت میکنم و سالهاست که در شبکه های مختلف و یکی دو تا شبکه غیر ایرانی من راجع به این مسائل سالهاست که صحبت میکنم، شاید میخوام بگم تعداد بیش از 5,000 نفر تا اونجایی که من میشناسم و آدرس ایمیل های اینها رو دارم، اینها به قرآن برگشتن و اندیشه های قرآنی دارن. ولی اینکه چرا این حرکت یک حرکت جهانی نمیشه، به خاطر اینکه هر حرکتی احتیاج به حمایت داره و این حرکت علاوه بر اینکه حمایت نمیشه، شما خودتون وجدانن فکر بکنید و ببینید که چه فشاری روی افرادی مثل من هست. الان شما ببینید هم کسانی که دوست اسلام هستند، هم کسانی که دشمن اسلام هستند، تمام جباران اسلامی رو اسلامی میخوانند. الان کسانی که به اسلام تجاوز میکنند، کسانی که خرافه و خشونت رو در دنیا، امروز در جایی میخواندم یک آقایی میخواند که این اسرای مسیحی رو به قیمت های نمیدونم 40 دلار 50 دلار در بازار این داعش یا این جنبش یا هر چی که هست اینها میفروشند و میگویند این طبق آیه 23 و 24 سوره نساء. هم دشمنان اسلام و هم دوستان اسلام تأکید میکنند و تأیید میکنند که این در قرآن آمده و مفهوم اون آیه همینه و سرمایه های عظیم به جهانی در این کار مصرف میشه. همونطور که در تنفس خدمتتون عرض میکردم، من فکر میکنم که تا زمانی که ما قرآن رو به مردم معرفی نکنیم، قرآن معرفی کردن غیر از تبلیغات مذهبیه، ما اصلا به کسی نمیگیم که این قرآن خوبه یا بده، زشت یا زیباست، مسلمان بشید یا مسلمان نشید. آشنایی با قرآن به مردم این اطلاع رو میده که بعد تشخیص بدن که آیا این گروه داعش مسلمان هستند یا نیستند. سپاسگزارم از شرکتون در برنامه. متاسفانه وقت برنامه به پایان رسید. امیدوارم که در آینده باز فرصت دست بده تا در مورد این مسائل، این مفاهیم در خدمتتون باشم. فقط در یک 30 ثانیه اگر که فرصت باشه خشم. فقط بخوام عرض بکنم که موضوع اختیار 196 بار در قرآن آمده، موضوع سوال و مسئولیت 129 بار در قرآن مطرح شده،
موضوع اختیار و مسئولیت با هم 325 بار در قرآن آمده، واژه هدایت و موضوع هدایت 316 بار در قرآن آمده و واژه حکم 210 بار در قرآن آمده و همه اون 12 موردی رو که خواندم نزدیک به 4000 آیه در قرآن نسبت به این 12 واژه وجود داره و همه اینها حاکی از اهمیت هدایت و تعلیم و آزادی بیان در این کتاب آموزنده و مفید هست برای بشریت. من از جناب عالی برای این فرصت بسیار بسیار زیاد و در واقع از این بزرگواری جناب عالی و از این بخشش زمانی که به من اختصاص دادید تشکر میکنم و همینطور پایداری شما و دوام این شبکه رو از درگاه احدیت آرزو میکنم. سپاسگزارم از شرکتتون در برنامه، به امید دیدار شما در آینده بسیار نزدیک. خیلی متشکرم. بینندگان عزیز، هر جا که هستید لبهاتون پر لبخند، دلهاتون شاد و روزگار به کام باد.